اگه الان بهت بگن امام زمان توی اتاق منتظرته و پرونده اعمالت دستشونه، آیا حاضری بری توی اتاق؟ گرفتار شدن هم آره حاضر. نه اصلا حاضر نیست. شدن زار شدن 100% اگه میشه. اما چون میدونم که بخشنده هستن به لطفشون ایمان دارم، حتما داخل اتاق میرم، چون میدونم پروندم خیلی سیاست. برم خدمت آقا چی بگم؟ فقط خجالت میکشم. من خودم میدونم خیلی روسیه هستم و واقعا امروم نمیشه برم خدمت آقا. همین الان بخوای با آقا حرف بزنی چی بهشون میگی؟ دیگه وقتش نشده بیای. مشکلات مردم حل بشه، فقط همین رو میخوام. دوباره روزای خوب بیاد. همین. شرمنده، واقعا شرمنده. خیلی چیزا خوب، شفای مریضاست، اول که ظهور خودشه، غیر اون مشکلات زندگیمه. الان این مریضی که اومده بره، راه کربلا بسته شده، ما هر سال میریم اربعین، امسال الان موندیم چیکار کنیم؟ واقعا راه باز میشه، باز میتونیم بریم. فقط بیا. ای باز ماست دلی که نشد خانه یاسر نرگس خراب است و ویران هر گرفتاری داره نداره. بیا تا جوانم بده رخ نشانم، بیا تا جوانم بده رخ نشانم، که این زندگانی وفایی نداره، که این زندگانی وفایی نداره.